مفهومی توی فلسفه چینی‌های باستان درباره نظم و تعادل وجود داره که به عنوان یین و یانگ شناخته میشه که بیشتر ما باهاش آشنایی داریم تا حدودی. یه جورای یگانگی و همبستگی تضادها ثمره این مفهومه. یین و یانگ میگه هر چیزی دارای دو تا اصل متضاده اما مکمل که این دو تا اصل در واقع باعث پایداری اون چیز میشن. همون موضوعی که توی اپیزود قبل دربارش صحبت کردیم، سیاه و سفید، زشت و زیبا، رفتن یا موندن، مکملایی که ما بیشتر به عنوان تضادها میشناسیمشون. خب حالا ارتباط این مفهوم یعنی یین و یانگ با مینیمالیسم چیه؟ اصلا چه ربطی به هم دارن؟ سلام، من مانی هستم و شما دارید اپیزود 2 از فصل دوم پادکست مینیمال شیم رو میشنوید. اسپانسر این اپیزود از پادکست مینیمال شیم کافه کوراله. کافه کورال اولین کافه وگن توی بندر انزلیه که در سال 98 با هدف ترویج گیاهخواری افتتاح شد. بیشتر افراد توی اولین مواجههشون با کافه کورال یه جمله مشترک رو بیان میکنن. خیلی عجیبه، انگار چند سال میشناسمتون. کافه کورال یه کافه دلی و خاصه که علاوه بر این که شما رو عاشق گیاهخواری میکنه، تبدیل به یه پاتوق دنج و دلنشینم میشه براتون. اگه اونورا زندگی میکنین یا روزی به بندر انزلی سفر کردین، حتما یه سر به کافه کورال بزنین. اونایی که به مفهوم یین و یانگ باور دارن معتقدن وقتی دنیا در امن و امانه و در واقع همه چیز در تعادل داره به سر میبره، حتما تعادل بین یین و یانگ هم برقراره. یعنی تعادل جهان و اون نقاط سیاه و سفید یین و یانگ کاملا به هم وابستن. در حقیقت اگه به اون علامت یا اون نشان توجه کنید، کاملا نشون دهنده یه تعادلیه که هیچ وقت به هم نمیخوره. وقتی نقاط سیاه وارد محدوده سفیدها میشن، به نظر میرسه که هنوز سفیدها هم اونا رو در بر گرفتن. و همینطور برعکس، وقتی قسمت سفید ورود میکنه به محدوده سیاه‌ها، بازم باعث هماغوشی و همبستگی این دو متضاد میشن که در حقیقت وقتی به این نشان توجه میکنیم، مفهوم همبستگی و تعادل رو میتونیم دریافت کنیم. هیچ بخشی نسبت به بخش دیگه برتری نداره. حتی توی هر قسمت دو تا نقطه به رنگ متضادشون هم قرار داره که اونم کاملا نشون دهنده تعامل، تعادل و تکامله. یه نقطه سیاه روی بخش سفید و یه نقطه سفید روی بخش سیاه. یعنی هر بخش در نهایت توان و کمال خودش توی درونش بخشی از اون رنگ یا مفهوم مقابل رو هم داره و به نظر میرسه که همیشه این تعادل برقرار باید باشه که این شکل حالت زیبای خودش رو حفظ کنه. یه جورایی این چرخه بی پایانه. من یه جایی خوندم که نوشته بود وقتی یکی از اینا تموم میشه، در واقع اون یکی در درون شروع به رشد میکنه و اینطوریه که هیچ وقت این تعادل به هم نمیریزه، در عین اینکه همیشه در حال به هم ریختن و تعامل هم هست. اما اونقدر نظم بالایی داره که هیچ وقت حتی این جابجایی حس نمیشه. در حقیقت انگار هیچ چیزی تماماً یین یا تماماً یانگ نیست. این منو یاد مفهوم زمان هم میندازه. یه تئوری وجود داره که میگه اگه لحظه‌ای زمان بیسته، حتی کمتر از لحظه، اگه مینیموم ثانیه‌ای زمان بیسته و دوباره بخواد حرکت کنه، جهان از هم میپاشه. و این نظمی که توی جهان وجود داره در حقیقت نتیجه میلیون‌ها تعامل و تعادلیه که بخشیش رو ما به عهده داریم. یین و یانگ بررسی قطب‌های مخالف و تضادهای جهانه. برداشت اشتباهی که خیلی راجع به این موضوع دارن در تقابل بودن این دو قطبه. همونطور که بالاتر هم گفتیم، این دو قطب در تقابل هم نیستن، در تکامل همن.
مثل خیلی از قطبایی که ما تو زندگیمون داریم، چقدر تا حالا زشتا رو از زیباها جدا کردیم، چقدر سیاها رو از سفیدها، چقدر بچه زرنگا رو از بچه تنبلها جدا کردیم، چقدر باعث تبعیض شدیم خودمون در حق خودمون. یین و یانگ یعنی شب و روز یا فصلهای سال که بخشی از چرخه این هستی هن. ما هم با همه تفاوت‌ها و تضادهامون بخشی از این چرخه ایم و به حیات این چرخه داریم ادامه میبخشیم. تعادل، تعادل و تعادل. حالا همچنان سوال اینه، چه ارتباطی بین یین و یانگ و مینیمالیسم وجود داره؟ مینیمالیسم ما رو سوق میده به کم کردن دارایی هامون، کم کردن استرسامون، حواس پرتیامون، بهبود ارتباطاتمون، در حقیقت پیدا کردن ملزومات و حذف چیزای نالازم و اضافه. اما از چه طریقی؟ فقط از طریق حذف؟ پس تعادل چی میشه؟ همه چی رو فقط حذف کنیم که چی؟ مینیمالیستیم؟ بیایید مقوله مصرفگرایی رو در کنار صرفه‌جویی و قانع بودن بررسی کنیم. خب هر دو به نظر میاد که در تقابل با هم دیگه قرار دارن. عاقبت مصرفگرایی مطلق رو میدونیم و همینطور عاقبت قانع بودن و صرفه‌جویی مطلق رو. اگه هر دو رو به یه اندازه داشته باشیم و هیچ کدوم رو برتر یا پستر از اون یکی در نظر نگیریم چی؟ میتونیم هر دو رو به یه اندازه داشته باشیم. میبینید وابسته به همن. نمیشه مطلقاً قانع بود و یا مطلقاً مصرفگرا. ما به هر دوش نیاز داریم تا حالمون متعادل باشه. میدونیم که هر چیزی به طور مطلق تعریف بشه چه عاقبتی داره. حالا اینو تعمیم بدیم به چیزای دیگه. استرس و اهمیت دادن بیش از حد به مسائل در برابر بیخیالی و سهل‌انگاری و ساده گذشتن از همه چیز. پر کردن اطرافمون، محیط زندگیمون از آدم‌ها در برابر انزوا و تارک دنیا شدن. حالا بیایید اینا رو در برابر هم قرار ندیم و در کنار هم بذاریمشون. توی یه مسیر موازی و دوش هم. زندگی مینیمالیستی به معنای از بین بردن همه چیز نیست. مینیمالیسم در حقیقت یه روش برای نزدیک شدن به تعادله. پذیرش این که همه چیز به هم وابسته است و برای پیشروی هم نیاز به خوب داریم هم بد. یا بهتر جمله‌ام اصلاح کنم. برای پیشروی به تعادل نیاز داریم. به تعریف‌های جدیدی از خوب و بد، به نگرش متفاوت‌تری از دیدگاه‌های مرسوم. حالا دیگه ارتباط بین یین و یانگ و مینیمالیسم به نظر داره خودشو نشون میده. هیچ چیزی کاملا یین و یا تماما یانگ نیست. هر طرف بذری از سمت متضاد رو در خودش داره و این یعنی در کنار هم برای هم. خیلی خوشحالیم که با اپیزود 2 از فصل 2 در کنار هم بودین و نمیدونید چقدر رو به راهمون میکنه صحبت‌های شما. ما رو توی کست باکس، یوتیوب، اینستاگرام و همینطور وبسایتمون میتونید پیدا کنید. برای اینکه بیشتر از اینا سرعت همدیگه رو برای انتقال اطلاعات به هم بالا ببریم، حتما برنامه مینیمال شیم شو رو در یوتیوب ببینید. در کنارش مطالبی که توی مجله مینیمال شیم و وبلاگمون منتشر میکنیم رو هم میتونید مطالعه کنید و تجربیاتتون رو با ما به اشتراک بذارید. ما اینجاییم که برای ارتقاء همدیگه و با هم قدم برداریم. زندگی میتونه بهتر از این باشه.